دستت را به من بده و خود را از این مخمسه برهان ای حیوان. آرام باش، من برای کمک به تو آمدم. نه عزیزم. عقرب هی او را نیش میزد و میگزید و او هی به عقرب کمک مینمود. هی نیش میزد و هی کمک مینمود. هی نیش، هی کمک. شخص ثالثی وارد ماجرا شد و پرسید: سلام بر تو ای نادان، چه کار میکنی؟ تو که از نیش کژدم آگهی، چرا اینقدر ابلهی؟ طبیعت عقرب در نیش زدن است، اما طبیعت من در عشق ورزیدن و من چاره ای جز ورزیدن آن ندارم. عشق در زندگی من هم کم بوده. وی افزود: بگذار من هم بورزم. تو هم بورز. میورزم. بورز. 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 میورزم. بورز. و آن دو آنقدر عشق ورزیدند که دچار تشنج شده و از بین رفتند. بورز. و از آن به بعد آن روز را روز عشاق نام نهادند. و همه ساله در چنین روزی کسانی که طبیعتشان عشق ورزیدن است به معشوق خود هدیه میدهند و معشوقشان نیز به آنها: حال بروید، هی عشق بورزید. مرسی.